یه مسئله بسیار مهمیه، یک مدته که ذهنم رو اشغال کرده و میشه گفت آزارم میده. ما زیاد راجع به آگاهی‌های کیهانی و فراحسی صحبت کردیم، ولی اینجا یه خلط مبحثی پیش میاد و اون مفهوم آگاهیه. بین آگاهی و هوشیاری تفاوت معنای بسیار زیادی وجود داره. ببینید عزیزان، اگر بشه تصحیحش کرد، من ترجیح میدم به جای آگاهی‌های کیهانی بگم هوشیاری کیهانی. این مطلب درست‌تریه. چرا؟ چون مدت‌های زیادی از موقعی که مغز انسان توسعه پیدا کرد و انسان رابطه‌ش رو با محیط، با طبیعت از دست داد، شروع کرد به بی‌توجهی نسبت به بسیاری از اطلاعاتی که از محیط بهش میرسه. هوشیاریش رو از دست داد. یعنی اجداد ما، گذشتگان ما در چند هزار سال پیش بسیار نزدیکتر بودن به طبیعت و کیهان. به خاطر همین حس شیشمشون بسیار عالی کار میکرد. نمیتونم بگم آگاه تر بودن، نه، هوشیارتر بودن، چیزی که مردم امروز ندارن. عزیزان، اینو میخوام تصدیق کنم. ابتدا باید اختلاف بین آگاهی و هوشیاری رو بدونید. آگاهی اطلاعات ذهنیه که افراد دیگه دارن به ما میدن، ولی هوشیاری یعنی گرفتن اطلاعات از محیط و کیهان. در طی سالهای بسیار زیادی که انسانها امنیت اجتماعی پیدا کردن، هوشیاری طبیعیشون رو از دست دادن. اگر دقت کنید، در بین موجودات زنده، گیاهان، جانوران، چیزی که باعث بقا و زندگی موجودات میشه هوشیاریه. هوشیاری طبیعیه که تمام موجودات دارن و این هوشیاری طبیعی باعث اصلاح ژنشون هم میشه. یعنی انقدر این هوشیاری طبیعی کار میکنه که مغز متوجه میشه که باید از لحاظ فیزیکی تغییری در خودش به وجود بیاره. این تغییر رو از لحاظ ژنتیکی اعمال میکنه و در نسل‌های دیگه، در نسل‌های بعدی این تغییرات اعمال میکنه و باعث بهبود وضعیت فیزیکی نسل‌های بعدی میشه. هوشیاری تعریفش این میشه که اگر ما به اطلاعات ورودی از محیط اطراف توجه کنیم، یعنی فرد هوشیاری هستیم. این اطلاعات هم میتونه از طریق حواس پنجگانه باشه و هم حس شیشم و حسهایی که فعلا شناختی از اونها نداریم ولی میدونیم که وجود داره. ولی متاسفانه آگاهی جمعی باعث شده که ما هوشیاری طبیعیمون رو از دست بدیم. همین الان که من و شما نشستیم، شما نشستید، به بسیاری از اصوات بی‌توجهید، به بسیاری از نورها و اطلاعات که از محیط میرسه بی‌توجهید. این برای مدت بسیار زیاد این تکرار شده. سالهای سال مغز ما شروع کرده به اطلاعات ورودی آگاهانه بی‌توجهی میکنه. هوشیاری در بخش ناخودآگاه مغز ما وجود داره، یعنی بخش مرکزی ما که اسمش هست لیمبیک، که شامل تالاموس، هیپوتالاموس، هیپوکامپ، پینال گلند و چند عضو دیگه میشه که اینا مسئول واکنش نشون دادن به اطلاعات ورودی هستن. این بخش مرکزی مغز اگر به اطلاعاتش بی‌توجهی بشه، کم کم شروع میکنه خودش اون اطلاعات رو ندید میگیره و آرام آرام یک شخص تبدیل به یک شخص غیر هوشیار میشه. این بسیار بده. عزیزان، درسته که ما در محیط‌های اجتماعی زندگی میکنیم و بسیاری از امنیت‌های اجتماعی رو به دست آوردیم. امنیت بهداشتی، امنیت روانی، یه امنیت غذایی در حد بسیار پایین. ولی از اون طرف یادمون رفته که ما در بین خودمون، یعنی در بین گونه بشر، دارای رقابت هستیم. همونطور که تمام گونه ها رقابت داخلی بین خودشون دارن. اگر توجه کنید، گونه ها
برای بهره برداری بیشتر از غذا، بهره برداری بیشتر از زندگی با هم می جنگن، تا حد مرگ پیش میرن. ولی امنیت‌های اجتماعی که بین انسان حاکم شده باعث شده این هوشیاری طبیعی رو از ما بگیره. بسیاری از شما مخصوصا جوانها به هیچ عنوان نسبت به اطلاعاتی که از محیط میرسه توجهی ندارید. دچار یک خمودگی ذهنی شدید. دنبال کسب آگاهی هستید، ولی این آگاهی ها عموماً برای بقای شما اثری ندارن. برای ارتقاء سطح زندگی شما هیچ اثری ندارن. میبینید در سطح اجتماع افراد بسیار آگاهی که لحاظ سطح زندگی بسیار بسیار در سطح پایینی زندگی میکنن، ولی از اون طرف افرادی رو میبینیم که سطح آگاهی علمی، آگاهی اجتماعیشون بسیار پایینه، ولی چون از بچگی در سطح محیط، در سطح اجتماع زندگی کردن و نسبت به اعمال دیگران، نسبت به واکنش‌های دیگران حساس بودن و حساس بزرگ شدن، افراد بسیار موفقی شدن. یعنی آگاهی اجتماعی نمیتونه زندگی ما رو، زندگی فردی ما رو ارتقا بده. باید چیکار کنیم؟ همونطور که گفتم، بخش ناخودآگاه ما توجه میکنه ببینه کدوم اطلاعات مورد توجه ذهن آگاه قرار میگیره و بعد از اون به اون اطلاعات بیشتر توجه میکنه. این خاصیت ناخودآگاه ماست. یعنی نگاه میکنه ببینه ما آگاهانه به کدوم اطلاعات داریم واکنش نشون میدیم، به کدوم اطلاعات داریم توجه میکنیم و ناخودآگاه بعد از اون به اون اطلاعات بیشتر توجه میکنه. عملاً اون اطلاعاتی که میرسه به بخش لیمبیک مغز اگر مورد توجه ذهن آگاه باشه اونا رو میفرسته تو بخش کورتکس مغز برای کسب خاطره، برای به خاطر سپاری، برای حفظ اون عملکرد و اون واکنش. ولی عملاً ما در اجتماعی که یه امنیت جمعی داریم کم کم عادت کردیم که این هوشیاریمون رو فراموش کنیم. شاید نیازی به اون تشخیص ندادیم، ولی موضوع مهم اینه که ما در گونه خودمون، یعنی در بین انسان‌ها، رقابت‌هایی داریم که سطح زندگی افراد بسته به اون رقابت هاست. مثلا شما بارها برای خرید یک چیزی رفتید، برای خرید میوه، لباس، ولی هر بار آنقدر غیر هوشیارانه عمل کردید، آنقدر به نشانه ها بی توجه بودید که وقتی از خرید برگشتید یه مقداری با هوشیاری نگاه کردید، دیدید سرتون کلا رفته. میوه‌ای خریدید که خرابه، لباسی خریدید که گشاده، تنگه، جنسش خوب نیست، گرون بوده. عملاً ما به نشانه ها توجهی نمی کنیم. ما در این کانال گفتیم هدفمون رسیدن به آگاهی های کیهانیه، آگاهی های فراحسیه. ولی عزیزان، اگر ما به آگاهی های عادی خودمون بی توجه باشیم، چجوری میخوایم نسبت به آگاهی های کیهانی واکنش نشون بدیم؟ این مطلب مدتی بود که ذهن منو مشغول کرده بود و ناچار بودم که با شما مطرحش کنم. حالا خبر خوب اینه که ذهن ناخودآگاه ما برای اصلاح وضعیت کاریش زمان زیادی نیاز نداره. شما بارها مطالعه کردید که یک کاری رو شما در 7 روز یا 21 روز یا 42 روز انجام بدید، اون به عادتتون تبدیل میشه. یعنی دوره‌های کوتاه مدتی لازمه تا ناخودآگاه خودشو وفق بده. این خبر بسیار خوبیه. حالا باید چی کار کنیم؟ خیلی راحت. از این به بعد شما باید به اطلاعات حواستون واکنش نشون بدید تا عملاً آگاهانه به ناخودآگاهتون بگید که این اطلاعات بسیار مهمه، نسبت به اون توجه کن. در اصل این ناخودآگاهه که پشت پرده داره احساسات شما رو کنترل میکنه. اگر شما نسبت به یک اطلاعاتی آگاهانه توجه کنی و واکنش نشون بدی، ناخودآگاه شروع میکنه احساسات صحیحی نسبت به اون واکنش ایجاد میکنه
همون احساسی که شما رو وادار به عمل خاصی میکنه، وادار به تصمیم گیری میکنه. اصلاح این رفتار ناهوشیارانه ما کار خیلی خاصی رو نمیطلبه. من احتمالاً چند تا مدیتیشن در این ارتباط درست کنم، ولی در حال حاضر به عنوان تمرین باید شروع کنید هوشیارانه به اطلاعات محیط واکنش نشون بدید. از این به بعد موقعی که خرید میرید به عنوان یک چیز بسیار ساده، یک بند، یک نخ دور انگشتتون ببندید. نگران نباشید که مسخرتون کنن. خوشحال باشید که دارید ذهنتون رو قوی میکنید. یک نخ ببندید که شما رو وادار کنه، به یادتون بندازه که نسبت به تمام اطلاعاتی که در رابطه با اون خریدتونه هوشیارانه عمل کنید. هیچ اطلاعاتی رو ندید نگیرید. این رو به عنوان تمرین مثلا برای همون 7 روز خودمون که صحبتشو کردیم ادامه بدید. از طرفی موقعی که توی منزل هستید، دراز کشیدید، دارید استراحت میکنید، تمرین‌های هوشیاری رو شروع کنید. مثلا برای 20 دقیقه، 10 دقیقه هوشیارانه به صداها توجه کنید، به تک تک صداهایی که به گوش شما برخورد میکنه. و در همون زمان میتونید هوشیارانه به علائم بصری هم توجه کنید. علائمی که روزهای متمادی جلوی چشتون بوده ولی هیچ موقع بهشون واکنش نشون ندادید. اینها اتوماتیک هوشیاری شما رو قوی میکنه. بخش لیمبیک مغز شما رو قوی میکنه. کارهایی بسیار بسیار ساده ولی بسیار مؤثر. عزیزان، در سطح انسان‌ها رقابت بسیار زیادی برای تعیین سطح زندگی وجود داره. عقب نمونید. همین نکته بسیار کوچیک میتونه شما رو تو زندگیتون موفق کنه. تو روابط اجتماعی هوشیارانه عمل کنید. به حالت خموده نباشید. به حالت خلسه نباشید. موقعی که در ارتباطات اجتماعی، در ارتباطات حتی انفرادی با افراد دیگه به سر میبرید، نسبت به تمام علائم و نشانه ها هوشیار باشید. به تمام اونها توجه کنید. خیلی سریع مغز شما عادت میکنه که به این اطلاعات واکنش درست و به جا نشون بده. میدونم سرفصل بحث جدیدی رو باز کردم. انشالله مدیتیشن های مناسبی رو برای این تدارک میبینم، ولی از شما میخوام واقعا به این توجه کنید، چون واقعا احساس مسئولیت میکردم. حس میکردم شما دارید کسب آگاهی رو با خمودگی دارید اشتباه میگیرید. کسب آگاهی های کیهانی به این معنا نیست شما دائما در مدیتیشن و بی‌ذهنی باشید. اصلا به این معنا نیست. مدیتیشن و بی‌ذهنی هایی که ما داریم تدریس میکنیم برای بخش کوچیکی از روزه، مثلا برای 3 تا 20 دقیقه که شما به آگاهی هایی که خارج از حواس پنجگانه‌تون هست واکنش نشون بدید، به اونها توجه کنید، به ناخودآگاهتون بگید که آگاهانه میخواید به این علائم و این نشانه های فراحسی توجه کنید که در اون صورت ناخودآگاه به این علائم به خصوص مربوط به چشم سوم و چاکراها توجه ویژه خواهد کرد. ولی این برای بخش کوچیکی از روزه، برای مقطعای بسیار خاصه. در غیر از اون مقاطعی که مدیتیشن میکنید باید هوشیاری خودتون رو بالا بیارید، چون اینه که سطح زندگی شما رو تعیین میکنه، چیز دیگه ای نیست. شما فقط در هوشیاری میتونید از منافع خودتون دفاع کنید و کسب هوشیاری نیاز به اون داره که به نشانه ها و علائم توجه کنید و مغزتون رو تربیت کنید.